تصور کنید یه تماس تلفنی همه چیزو تغییر بده. صدای لرزان از اون طرف خط میگه خوبی؟ کجایید شما؟ فهمیدی دیشب تهرانو زدن؟ ضربان قلب شما بالا میره. نفساتون تند میشه و بدن شما مثل یه فنر جمع شده آماده انفجاره. این فقط یه تماس نیست. این شروع یه جنگ داخلی در ذهن و بدن شماست. جنگ با چیزی که نمیبینید اما هر روز شما رو میخوره. PTSD. میدونستید بدن شما هیچ وقت فراموش نمیکنه؟ حتی سالها بعد از یه حادثه وحشتناک، یه صدا، یه بو یا یه تصویر میتونه شما رو دقیقاً به همون لحظه برگردونه. انگار زمان متوقف شده. اما امروز میخوام رازی رو به شما بگم. مغز شما رو میشه فریب داد و این دقیقاً همون کاریه که من انجام دادم. دانشمندا توی یه آزمایش یه زوج رو بعد از تصادف دوباره در ماشین نشوندن. نتیجه بدنشون دقیقاً مثل همان روز واکنش نشون داد، حتی با اینکه هیچ خطری نبود. این یعنی چی؟ یعنی PTSD یه اشتباه محاسباتی در مغزه و من امروز به شما یاد میدم چطور این خطا رو حل کنید. PTSD یا اختلال استرس پس از سانحه یه مشکل روانیه که بعد از تجربه یا مشاهده یه رویداد مثل جنگ، تجاوز، تصادف شدید، بلایای طبیعی یا خشونت شدید ایجاد میشه. این اختلال میتونه باعث علائم طولانی مدت و ناتوان کننده بشه که زندگی روزمره فرد رو تحت تاثیر قرار میده. مهاجرت، دوری از خانواده، اخبار ناگوار یا حتی یه تصادف کوچیک میتونه زخم‌هایی در ذهن ما ایجاد کنه که سالها التیام پیدا نکنن. اما مشکل کجاست؟ مغز ما گاهی مثل یه سیستم امنیتی بیش‌فعال عمل میکنه. هر نشانه‌ای از خطر که وارد میشه، یه زخم نامرئی که حتی اگه واقعی نباشه رو به عنوان یه تهدید جدی تفسیر میکنه. اینجاست که هر روز عمیق‌تر میشه. دکتر بسل وندلکویک در کتاب بدن به خاطر می‌سپارد توضیح میده که PTSD فقط یه اختلال ذهنی نیست، بلکه یه زخم فیزیکیه. وقتی بدن شما در معرض استرس شدید قرار میگیره، هورمون‌هایی مثل کورتیزول و آدرنالین مثل سیل وارد جریان خون میشن. اگه این وضعیت ادامه پیدا کنه، بدن وارد فاز فرسودگی میشه و اینجاست که بیماری‌هایی مثل MS یا اختلالات خودایمنی شروع میشه. اما راه حل چیه؟ مغز شما نیاز به یه ریست بیولوژیک داره. در اینجا 4 تکنیک ساده اما قدرتمند رو بهتون آموزش میدم. اولین تکنیک لرزش بیولوژیک هستش. بر اساس تحقیقات دکتر پیتر لوین، متخصص تروما، حیوانات پس از مواجهه با خطر بدنشون رو میلرزونن تا انرژی اضافی رو آزاد کنن. انسان‌ها این غریزه رو سرکوب میکنن که منجر به تجمع استرس در عضلات میشه. نحوه اجرا به این شکل هست که در مرحله اول به پشت روی زمین دراز میکشید یا اینکه به دیوار تکیه بدید. مرحله دوم پاها رو کمی از زمین بلند کنید و اجازه بدید رانها و ساق پاها به آرامی بلرزن. و در مرحله سوم اگه لرزش طبیعی ایجاد نشد، پاهاتون رو تکون بدید. مثل وقتی که میخواید آب رو از گوشی موبایل خارج کنید. این کار رو 2 تا 3 دقیقه ادامه بدید. این کار مثل تکون دادن یه بطری نوشابه است که فشار داخلی رو آزاد میکنه. بعد از لرزش احساس سبکی میکنید چون که هورمون‌های استرس، کورتیزول کاهش پیدا میکنن. تکنیک بعدی تنفس مربعی هست. عصب واگوس، عصب شماره 10 مغز، کنترل ضربان قلب و گوارش رو بر عهده داره. تنفس عمیق مستقیما این عصب رو تحریک و بدن رو از حالت جنگ یا گریز خارج میکنه. اجراش اینطوریه که 4 ثانیه دم از بینی، 4 ثانیه نگه داری، 4 ثانیه بازدم از دهان و با صدا و 4 ثانیه مکس. برای 5 تا 7 چرخه این رو تکرار کنید. این کار باعث میشه که ضربان قلب در کمتر از 1 دقیقه کاهش پیدا کنه و پاراسمپاتیک یا سیستم آرامش بدن فعال بشه. در نظر داشته باشید که اگه سرگیجه گرفتید، مکس ها رو کوتاه‌تر کنید، مثلا 2 ثانیه.
تکنیک سوم نوشتن تخلیه‌ای هستش. نوشتن فعالیت قشر پیشانی مغز یا منطق رو افزایش میده و از قدرت آمیگدال که همون ترس هست کم میکنه. مطالعه دانشگاه تگزاس نشون داد که این روش تا 43% از علائم PTSD رو کاهش میده. یه دفتر یا کاغذ ساده رو بردارید. هر چی که تو ذهنتونه رو بدون سانسور بنویسید، حتی اگه بی‌معنی یا توهین‌آمیز باشه. بعد از اینکه تموم شد، کاغذ رو پاره کنید یا بسوزونید که این نمادی هست برای پایان تروما. زمان ایدئال انجام این کار شب قبل از خواب هستش. و مورد چهارم درمان با ساخت هستش. فعالیت‌های عملی مثل نجاری یا نقاشی شبکه‌های عصبی مرتبط با حال حاضر رو فعال می‌کنن و ارتباط با خاطرات دردناک رو ضعیف می‌کنن. میتونید پازل بچینید، کتاب رنگ‌آمیزی کنید، باغبانی کنید یا اگر به صورت پیشرفته می‌خواید میتونید وسایل چوبی بسازید، سفالگری کنید یا لوازم خونه رو تعمیر کنید. چرا مؤثره؟ وقتی دستا مشغول هستن، مغز شما در لحظه حال قفل میشه و از چرخه افکار منفی خارج میشه. یکی از دوستای من بعد از هفته‌ها رنج با پازل چیدن شروع به بهبودی کرد. چرا؟ چون هر قطعه از پازل رو که سر جاش میذاشت احساس میکرد که هنوز کنترل دستشه. شما هم میتونید همین کار رو انجام بدید. کافیه که یه فعالیت کوچیک رو انتخاب کنید که بهتون حس قدرت بده. نقاشی، ورزش یا حتی پختن یه غذای ساده. اگه تا به حال احساس کردید که اضطراب شما رو فلج کرده، همین حالا یه نفس عمیق بکشید و در کامنت ها بنویسید من کنترل رو پس میگیرم. این اولین قدم برای فری دادن مغزتونه. زندگی همیشه پر از فراز و نشیب‌های غیرمنتظره است، اما این شما هستید که تصمیم میگیرید چگونه با آنها روبرو بشید. PTSD یا هر شکل دیگری از اضطراب پایان راه نیست، بلکه فقط یه چالشه که میتونید از اون به نفع خودتون استفاده کنید. یادتون باشه، مغز شما مثل یه نرم افزاره که گاهی به آپدیت نیاز داره. تکنیک هایی که امروز یاد گرفتید همون ابزارهایی هستند که به شما کمک میکنن کنترل رو دوباره به دست بگیرید. شاید امروز اون تماس تلفنی وحشتناک یا اون خاطره دردناک هنوز در ذهن شما باشه، اما فردا میتونه داستان دیگه‌ای داشته باشه. داستانی که در اون شما قهرمان هستید، نه قربانی. هر بار که تنفس مربعی انجام میدید، هر بار که افکارتون رو روی کاغذ میریزید و هر بار که به بدنتون اجازه میدید تنش‌ها رو رها کنه، در واقع دارید به مغزتون یاد میدید که خطر تموم شده و من در امانم. و این همون معجزه‌ایه که از رنج قدرت میسازه. پس دفعه بعد که اضطراب به سراغتون اومد، به جای فرار به اون لبخند بزنید و بگید من میدونم این فقط یه سیگنال اشتباهه و من کنترل اون رو در دست دارم. اما این تازه شروع راهه. اگه میخواید عمیق‌تر به فرایند بازسازی روح پس از بحران بپردازید، حتما ویدیوی قبلی ما رو هم ببینید. در اون ویدیو 5 تکنیک بازسازی روح بعد از بحران‌های مثل جنگ رو مورد بررسی قرار دادیم. همین حالا سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای ما رو از دست ندید. یادتون باشه، مغز شما مثل خاکی حاصلخیزه. اگه به اون اجازه رشد بدید، بهترین نسخه شما از دل همان بحران‌ها متولد میشه. ممنون از نگاهتون.